اولین موردی که یک کسب و کار کوچیک و یک مغازه میتونه برای بازاریابی خودش استفاده بکنه طبیعتا شبکه های اجتماعی. البته ریسک استفاده از این شبکه ها خیلی بالاست و این رو من همیشه گفتم، چرا که همین الان که من دارم این ویس رو ضبط میکنم در برهه‌ای از زمان قرار داریم که به دلایلی تمامی شبکه های اجتماعی خارجی قطع شده و توصیه همیشگی من این بوده که رسانه‌ای رو داشته باشیم که ریسک بالایی نداشته باشه و به همین خاطر باید از این شبکه‌ها فقط استفاده بکنیم به عنوان پلی برای اینکه مخاطبین خودمون رو، مخاطبین جدید رو از اون شبکه‌ها وارد بکنیم به رسانه خودمون. رسانه خودمون میتونه چی باشه؟ میتونه سایت خودمون باشه، وبلاگ خودمون باشه، چیزهایی که به این راحتی مشکلی براش ایجاد نشه و بسته نشه. به همین خاطره که میگم شبکه‌های اجتماعی نمیتونه یک رسانه پایداری برای ما باشه، ولی استفاده میکنیم برای اینکه مخاطبا ما رو بشناسن، افراد جدیدی بتونن ما رو ببینن، پیدا بکنن، عکس‌ها و فیلم‌های ما رو ببینن و بعد از اونجا این افراد رو بیاریم به رسانه‌های اصلیمون یا همونجا بتونیم به روش‌های شماره تماسشون رو بگیریم یا اطلاعات تماسشون رو که میتونه شماره باشه، ایمیل باشه، آدرس باشه، به تناسب اینکه چه نوع کاری ما انجام میدیم اطلاع تماس بگیریم و بعد روی اون شماره ها، روی اون ایمیل ها، روی اون آدرس ها بیایم کارهای بازاریابی خودمون رو ادامه بدیم. ولی با تمام این موارد نمیتونیم باز هم بگیم که ما از شبکه های اجتماعی برای انتشار محتواهامون و تبلیغات برای کارمون استفاده نمی کنیم. پس توصیه من اینه که حتما در شبکه های اجتماعی مهم و بزرگ حتما شما بیاید و اکانت هایی داشته باشید و فعالیت داشته باشید که در آموزش های مجزایی اینو به صورت کامل توضیح دادم که میشه اینها رو اتوماتیک هم کرد. یعنی چی؟ یعنی موقعی که ما یک تیزر تبلیغاتی، یک فایل صوتی، یک فایل تصویری، یک عکس، هر چیزی رو قرار میدیم خودش به صورت اتوماتیک بیاد در رسانه های مختلف قرار بگیره. از اون روش ها هم استفاده بکنید که این سرعت انتشار و وقتی که میخواین برای کار خودتون قرار بدین رو کاهش بدین.